رابط داره چیه. برای همین خودش در اون راه دقیقاً یعنی زندگیش رو به خطر در اون راه انداخت. در این مناسبت است، نه اینکه مقدسش کنیم یا والاش کنیم یا پایینش کنیم، بی قضاوت. مرسی. آرش خیلی از داستان‌های اساطیری بعداً اومدن ازش تعبیر مدرن کردن. نمونه مشهور خود آنتیگونه که یک رمان مدرن نیستش که یک چیز کاملا اسطوره‌ای خیلی کهنه. و خیلی نمایشنامه شکسپیر خب داستان‌هاشو از داستان‌های خیلی کهن گرفته میاد به شکل مدرن رو نمایشنامه. من بازم حرفی این دوره اول که صحبت می‌کردیم من هنوز همچنان فکر می‌کنم این داستان مدرنی نیست، یعنی داستان همون جن و پری و دیو و ایناست. من مشابهش رو قشنگ از مادر بزرگم شنیده بودم. تا مهندس دیو بود، مثلا پادشاهی بود که 7 دختر داشت، پادشاه میمیره، دخترها آواره میشن، دختر کوچیکه مثلا سرنوشت اینجوری. ولی خب تو تفسیری که کردی پیوند شده به مدرنیته. اون پس من فکر می‌کنی که حالا من نمی‌شناسم طه حسین چقدر آگاهانه این رو آورده در بستر مدرنیته قرار داده، یا اینکه صرفا خب یک داستان بازنویسی یک سری داستان‌های کهن رو کرده. فکر می‌کنم خودش چجوری خودش یعنی یک تفسیر مدرن داشته از داستان‌های کهن. دو تا کلمه کلیدی به کار برد، یکی تفسیر، یکی مدرن داره. طه حسین یکی از اولین عرب‌هایی هستش که PhD ادبیات فرانسه گرفته. همین الان شما ببینید چند نفر خارجی میتونن PhD فرانسه بدون اینکه بفهمن اصلا مدرنیته چیه. اون کلمه مدرنیته رو فرانسوی‌ها درست کردن. یعنی نباید دست کمش کرد که این یک سوژه ناخودآگاه علامتی است. یک بخش هم در میان عرب‌ها طه حسین احترام بسیار بالایی داره به خاطر عربی زیبایی که بهش میگن طه حسین عبید الادب العربی، یعنی دین of the Arabic literature. تنها خودش یک فاکولتی میدونه، خودش رو یک دانشگاه میدونه. یعنی اشاره کردی به شکسپیر. خب این از لحاظ اینکه چقدر سنگینه این کسی که این رو نوشته، دوم اینکه چقدر نگاهش اصلا مگه میشه شما دکترای ادبیات فرانسه بگیری و از میتولوژی یونان و باستان، تراژدی‌های یونان، دیالوگ بین انگلیسی و فرانسه خبر نداشته. یه پیش‌فرض‌ها باید تو ذهنمون باشه که میدونه چیکار میکنه، خیلی خودآگاهه، میدونه چیکار میکنه و چیزا هم هستش. تفسیرهای بسیار مدرنی داده که از کانتروورسی‌های بسیار بزرگی رو در جهان عرب وجود داره که گفتش که شعر جاهلیه اونجوری نیستش که خیلی تفسیر مدرن از اون داد. که اصلا یه غوغا بکنه یک کتاب 2 جلدی در مورد ادبیات ماقبل اسلام در زبان عرب داشت. اون از اون لحاظ این تفسیر که میگین آگاهه و به تفسیر مدرن مهم اینه که اگر ما اینجور نگاهی داریم خودمون بایستی یک مقدار ابزارهای تفسیری بدونیم که بگیم که این ابزار تفسیری رو در این دیدیم یا ندیدیم. چون این اولا که حالا کمک کنم، اولا که خیلی ویکتور هوگویی بود ابزار تفسیریش. بورژوازی ساخت خونه معمور، راه حل انسانیت در اونجا فلوریش میکنه، مهربانی سعادت در اونجا میاد بیرون. انسان تا زمانی که بورژوا نشده انسان نشده. دیدید اینجا کیا آدم بودن مثل آدم رفتار میکردن؟ خانواده‌ای که پرفکت و بورژوا. پس اون نگاه ویکتور هوگویی. و نگاه دیگرش هم که بود نقشی هم قائل میشه برای سوژه. باید که سوژه وجوده، سابجکت فاعل شناسا باید وجود بیاد. این نگاه دکارتیه. پس وقتی مثلا میگیم چی کار چیه، خودمون یه سری این ابزارهای تفسیری رو بشناسیم که بتونیم رد پاش پیدا کنیم. یا که بگیم نه من نمیدونم اصلا تو درس خوندن فرانسوی من در اینجا هیچ سابجکتیویتی ندیدم. عامل صاحب سابجکتیویتی شد. عامل داستان رو درست کرد. اصلا راوی شد. این از اون عاملش. مرسی. علی اینجا صحبت کردید راجع به زیبایی و عشق و گفتید بدون روند خلق زیبایی کسی نمیتونه کاری کنه. یکی خود معنی زیبایی میخوام بگم چیه؟ یکی دیگه این که من بهترین معنی که دیدم مال سهراب سپهریه، یه تعبیر عاشقانه اشیا. بعد عشق معنی بکنی یعنی چه؟ بعد یکی دیگه در رابطه با ترکیه مقایسه کردن رضا شاه با آتاتورک اصلا قابل مقایسه نیست. مثلا من کسی که مقایسه میکنه راه غلطی میره، چون آتاتورک یک بوده تو جنگ جهانی اول افسر ارتش بوده،
بعدش تو دانشگاه تسالونیکی حقوق میخونه، بعد اگه بخواید با ایران مقایسه کنید باید با تیمورتاش مقایسه کنید یا با اسد بختیاری این دوتا میتونن. بعد روند رشد مدرنیته تو مصر به نظر من گفتی که زیر نظر عثمانیان بودن تاثیر پذیرفته، ولی فکر نمی‌کنم که در واقع ایتالیا و فرانسه بودن بیشتر. حرف من آغاز نکنید. گفتم روند تجددی که در ترکیه اتفاق افتاد برای رفرم کردن عثمانی به ترکیه جدید، اونم روشون تاثیر گذاشت. روی مصر هم تاثیر گذاشت. جوابای دیگه. جواب اینا پرسید. سوالای دیگه دو سوال. آتاتورک بله. یکی در اون که من باید موافقم که اصلا اولا نه به خاطر این دو تا کاراکتر آتاتورک و رضا شاه که اصلا قابل مقایسه نیستن با هم، اصلا مقایسه خودش یک ابزار تعبیری میخواد. نمیدونم همینطوری آدم. برای همین گفتم که مثلا خیلی ساده بگیم این اون، من اتفاقا در تایید چنین ایده‌ای گفتم، ولی نه فقط اون، و حتی با تیمورتاش هم که شما مقایسه می‌کنید من می‌تونم به اونم ایراد بگیرم چون حالا نیست جای اون، ولی کلا چون در محور کار است. اما در مورد زیبایی و عشق گفتید. ببین زیبایی عنصری هستش که هنرمند باش سر کار. ما باید یاد بگیریم که سیاست هنره. خلاقیت می‌خواد. سیاست ذهن بسته نمی‌خواد. لذا در این رابطه هست که ارتباطش میگیم که چه کارا بکنیم. نه بذار اصلا دقیقاً ببینیم کار سیاسی. اگه کسی نتونه مثل هنرمند کار سیاسی بکنه، کار سیاسی نکرده. اوکی؟ برای این رفتش دادم که تجربه زیبایی به این کمک میکنه، خلاق میشه، به روز میکنه خودت رو. بسته نیستی، یه دوگماتیک نمیشه. میدونی از این لحاظ. اوکی؟ من در تو در گفتگو مرسی. نفر بعدی پیمان. خیلی ممنون، مرسی. یه سال خیلی کوچیک این که اول متوجه میشم چرا اینا از اون دایره انداختشون بیرون از اون دهشون، اینو نفهمم چرا. و یه سال مهمتر اینه که خیلی تاکید کردی که آمنه این آدم بد و مهندس و وجدان بهش داد. من هیچ به جز زیبایی هیچ فضیلتی تو آمنه ندیدم. من متوجه نشدم. شما خیلی احساسم خیلی بزرگ کردید آمنه رو به عنوان یه آدم خیلی کانشس و خیلی چیز. درست داشت رشد میکرد، زیبا بود، ولی متوجه نشدم چجور مهندس آدم شد به وسیله آمنه به جز زیباییش. یعنی من معتقدم اون مهندس آدم وایلنت نبود از اولش، منتظر گیج بود. بعد آمنه رو که دید پیداش کرد که می‌خواست چیکار بکنه. کامران. اولا اون اولشون سوال اول بگیم که اصلا این فیلم 2 ساعت و ساعت دومش دقیقاً این مدلی بود که ما یاد بگیریم که اصلا آمنه چطوری داره از یک دختری که فکر میکنه قطار عقوله به کسی میرسه که مهندسی که قطار میسازه به زانو در میره. دیگه واضح یعنی این تعبیر زیادی نمیخواد. دو این مهندس وایلنسش رو دیدیم دیگه، پیرنشو پاره کرد. چطور میگی وایلنس نیست؟ چطور یعنی بحث نمی‌کنی، جواب میدیم یا بحث می‌کنی؟ میتونی جوابش بدی. جواب میدم. من میگم که یعنی اگه این می‌خوای یه چیز بگی نمیتونم، بعدش تو بحث می‌کنم. ولی می‌خوام اینو صحنه کلیدی رو بگم که دیگران هم یادشون بیاد. خب این اسمش وایلنس نیست چیه پس؟ اگه پیرنشو پاره کرد دیگه. بعد دوم مهندس کارش چیه؟ قطار می‌سازه. آمنه‌ای که از جایی که جاده نبود، ماشین نبود، الکتریسیته نبود اومد، پس اینو چی؟ اگر این تکاملی نیست چی پس این که میاد بعد مهندس یه چیزی ازش یاد گرفت، کامپشن از خودش بهش گفتش که ای کاش من زودتر از این، یعنی دقیق میخواد که اینا نیازمند بود که یه معلم داشته باشه بهش کامپشن یاد بده و تو بهم یاد میدادی. بعد یه چیز جالبی هم که بود، برای اولین بار گفتش که من دیگه از اون موقعی که تو اومدی تو خونم تنها نیستم، یک مشکل اگزیستانسیالش هم حل کرد. یعنی تنها بعد گفتش که برای چی چیز میکنی؟ گفتش که این مشروعه، گفتش که حالا تو نمیفهمی، اول مثل دختر دهاتی تو با تکبر مهندس اولین بار اینجوری بود مکالمه‌شون. حالا که تو که نمیفهمی ولی بازم میگم بهتر از اینه که با خودم. گفتش که ببخشید اگه بهتر از اینه بعضی از آدما با دیوار حرف میزنن. آمنه آگاه بود به این، سلف ریسپکت داشت. به من نگو تو نمیفهمی. اینا آشکار بود. ذره میگم نمیخوام حرفم تکرار کنم. این ذره بدون خواب آلودگی حرف بزنم. پیمان میذارم تو چیز میتونید برام دوباره ازش سوال بکنین. من چون چند نفر گفتش چرا از خونه بیرونشون کردن؟ برای آبرو. من به شما وقت میدم اگه اجازه بدید. بخاطر حفظ آبرو از خونه بیرون شه که مردم نگه اینا کیه. خیلی ممنون. آی سیروس.
من در تایید یه صحبتت میخواستم اینو بگم که شما گفتی که آمنه در واقع در قلب مهندس عشق رو ایجاد کرده، در قلب خودش هم عشق رو ایجاد کرد. این دقیقاً یه نمونه خیلی قشنگی از حرف اریک فرومه که عشق یه چیزی نیست که at first sight به وجود میاد. عشق دیولوپ میشه، عشق ایجاد میشه، عشق یه چیزی پروسه است، عشق یه چیز لحظه‌ای است. Okay, your turn. You're next. A bit of a background about the way they showed the commissioner. The engineer, the man, the actor, his name is Ahmad Mazhar, and he was one of the revolutionary officers with Abdel Nasser, who made the revolution in 1952. So maybe they showed the commissioner in a good way because they couldn't show him in any other way at that time. Especially that one of the main actors was also with a military background. That's a possible way of explanation of how they showed the commissioner as a nice man. Yeah, but there's also another explanation. If you pay attention to the text itself by Taha Hussein, Taha Hussein was a modernist. He had no problem with modernity. And one of the signs of modernity was modern army. What did modern army did for Egypt? Modern army gave Egypt independence. First from the Ottomans and second from the English. Yes. So in that sense, he had a positive view of modernity as a masculine modernity that it could be softened by education. So it wasn't like the modernity of military dictatorship, the way that we would think. He wouldn't prescribe a character of a dictator for a military officer. He is a nice family man who cares for education, fairness, equality, women's rights. In her house, as a military man, in his house, women were free. But where there was no government, within the Bedouin villages, women were not free and violence was the name of the game. Wow. Thank you. Nassim. توی حرفات از لونینس استفاده کردی، کانسپت لونینس به عنوان اینکه یک کانسپتیه که توی اگزیستانشیالیسم داشت صحبت می‌کنه و یک عنصر اصلا هستی شناسیه. بعد خب من دو تا لونینس با دو تا نیچر خیلی متفاوت دارم توی این فیلم. یکی مادر هست که کاملا تنهاست و یکی مرد نیمیر جو تنهاست. بعد برای من جالبه، یعنی دوست داشتم بدونم اگر تو بخواستی اینو آنالیز کنی، یعنی این دو تا رو فقط بذاری روی هم و هم نگاهشون کنی توی این بستر فضای اگزیستانشالیسم یا حالا توی این هستی، چطوری اینا رو نگاه می‌کردی؟ چطوری اینا رو با هم مقایسه می‌کردی؟ خب تنهایی زنوبه به نظر من یک امری هستش که باعث دغدغه همه باشه. چه توجیهی وجود داره که زنی که همه چیز رو کامل انجام داده بایستی هیچ ساپورتی نداشته تنها باشه؟ تنهایی اون یک امر سیاسیه، راه حلش بایستی زنان حمایت داشته باشن، نبایستی اینقدر فشار و تحول روش باشه که تنها خودش یک کوه رو بکشه. اونه. اما لونلینس انجینیری چی است؟ لونلینس انجینیری لاکچری اندیویدوال پتی بورژوای مدرن. چرا لونلیه؟ به خاطر اینکه he is not likable. هیچ کسی دوست کی از اون خوشش میاد؟ چرا زهره مادر آمنه و حنادی لونیه؟ هیچ کس نمیخواد مسئولیت قبول کنه، هر کی شونه خالی میکنه. اما چرا مهندسه لونلیه؟ به خاطر اینکه he is not a nice guy. He has never had a nice friend. تنها کانورسیشن که غیر بجز با آمنه، تنها کانورسیشن دیگه که دیدیم با دکتره بود که سکینه که قبلا کار میکرد رفت بازی دست اون بشه. داشتم در کنار نهر میرفتن، گفت دکتر کجا میری؟ گفتش دارم میرم پیش سکینه، زنوبه برام آورده بیام این نگاهی بندازم. قشنگ معلومه چی میگه، دارم میرم حال کنم. بعد گفتش که تو کجا میری؟ این در اون حالت فکر جرقه های اولیه فکر براش شروع شد. گفت یه گزارشی دارم بنویسم. نگفت دارم میرم فکر کنم من چه جور آدمیم. بعد از اینکه آمنه اومد این همه شوک‌های فلسفی به من داد، شوک‌های هویتی، حالا من کیم، چیم، معنی چطوری میک سنس کنم. دیدید این چیز جالبی که این دو تا فرم لونلینس خیلی خوب بهش اشاره کردید. یکیش یک مسئله سیاسیه، یکیش یک مسئله وجودی فلسفیه. مرسی. محمد. من در رابطه با همون صحبتی که شما کردیم چجوری تونست تغییر بده، اون اولا گفتم به نظر من تو فیلم چیزی که داشت نشون میداد همین بود که آمنه با آگاه شدن خودش تونست اصلا رابطه رو عوض کنه. تو رابطه‌ای که زنای دیگه می اومدن بازی گرفته می شدن و یه چیز بیرونه‌ای رو ادامه میدادن، با آگاه شدنش، یعنی
اون البته به نظرم زیرنویس‌ها سریع رد میشد و همونجوری که خودت اشاره کردی منم خیلی کم تونستم بگیرم، ولی به هر حال به نظر من با اون جوابهایی که میداد و به خاطر اینکه اصلا فکر میکرد یا اون پاسیبیلیتی هایی که زندگی در مقابلش گذاشته بود، این آدمی بود که رو به جلو حرکت کرد، چیز یاد بگیره با موقعیت هایی که براش پیش اومده بود. خب جوابایی که میداد واقعا تا اونجایی که من میخوندم مثلا همین از اولین برخورداش خیلی فهم کرد با بقیه، یا با خواهرش که یا من عاشقش شدم نمیدونی فلان برخورد میکرد و هر چیزی که اون جواب میداد به نظر من برخورد میکرد و باعث میشد من به فکر بیفته. برای همین من فکر میکنم حالا باز فمینیست بودن این فیلم جالبیش به نظر منم این تیکه بود که چقدر آگاهی مهمه و از اون طرف ایژوکیشن که شما گفتی رو خرمیان و اون چقدر احمقانه پدر رو خدیجه رو میزد بودم نفیل و این داره صحبت میکنه فرانسه میکنه، یعنی هیچی، در حالی که حرکتایی که به نظر من خود خدیجه و این دوتا با هم میکردن آمنه، این گفتگویی که بینشون بود خیلی فکر شده تر. کامنتی دارید؟ بله، فقط می‌خواستم بگم که برای کسایی که اهل حرفای روشن فکری هستن، ایژوکیشنی که از خدیجه میگیره اگزوتریک، یعنی از خواب به شما یاد میده که با جهان بیرون چگونه معامله که با مفهوم فکت‌ها و داده‌هایی هست. کسایی که ایژوکیشنی که از زنومه میگرفت اسوتریک بود، خودت چی و در باطنی و ظاهری. برای همین زنوبه یک کاراکتری داشت که مثلا برای همین که درونش قوی بود میخندید، میرقصید، معامله میکرد، کار چاق میکرد، چیزی. این کلی دانش پشتش هست تو اون جهانی که دخترها رو سابق خوردن به قتل میرسن و ما هرگز متوجه نشدیم چقدر ایندیپندنت طرف خودش رو تخت موسیقی شاه نشسته بود، سیگار میکشید، قهوه‌شو تو خیلی ریلکس اینجوری، پس جاجمنت اصلا نداشت. خوشت میاد، خوشت نمیاد، اینجوری میخوای نمیخوای، خیلی کلیر بود، هیچ چی نه دوگما داشت، نه تعصب داشت، نه کنفیوژن داشت، خیلی شفاف و ترانسپرنت بود و مطمئن، چون اون دانش درونی بزرگترین چیزی که روش آدم وایسه، محکمه میشه روش. و آمنه پریویلیجش این بود هم این ایژوکیشن رو میگیره هم ایژوکیشن کتابا رو میگیره. سلام، 3 سوال دیگه میپرسیم و بعد هم که مشتاق در واقع میشه کامنت این وقتی به اون میل نیاز اولیه‌اش همون نیاز جنسی بود که می‌خواست به لحاظ جنسی حالا بهش برسه، بعداً حالا چون بهش دچار سرکوبی شد، در واقع دچار صعودی شد از اون نیاز جنسیش که مثلا جنسی که نتونست برسه صعود کرد و به طرف عشق رفت. حالا برای منم سواله که واقعا چه عشقی میتونه رسید، چون مثلا علایمی هست. فقط گفتیش من عاشقم و خودشو به وسط به کشتن داد، هیچ آدم معمولا این کارا نمی‌کنه، اون آدم‌ها تلاش می‌کنن که آدم اینتלקچوالی نبودن اینا. شما آدم اینتלקچوالی وسط دیدید، یعنی چون ببینید چجوری بگم، همچنین آدم اینتלקچوالی هم نبودن کیا؟ نبودن که اون دوتایی که میگفتن که ما عاشق هم، این که میگفت من عاشقم، در واقع منظور مهندسم بیشتر که تجویه از یه عشق بود، ببینید چون که نمایش از یه عشق باشه. اوکی، ما به چیز این حرف امیدوارم که این از اون حرفای کلیشه جدی واقعا باید با نگاه یک جواهرساز نگاه کنیم. وقتی آمنه و مهندس در مقابل هم هستن، یک انسان ابسترکت مهندس چون اسم نداره، ولی آمنه مشخصه، پله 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 تکامل آمنه رو ما میبینیم که در هر مرحله زندگیش چه نگاهی به جهان داره، چه نگاهی به انسان، به خودش داره. مثلا ما نظر آمنه رو در صحنه‌های اول که آب می آوردن و به اون نیلندی گفتش که تشنه آب از دریا بخور، از همونجا میدین که نظرش به مردا چیه. میان توی راه که میرن که با داعش چنده رو غاز بهشون داد، در اون مرحله هم نظرش رو میدونیم چیه. به کاروانسرای مثل در اونجا هم یک روندی رو میبینیم، با اون فال رماله چه حرفی میزنه، بعد این تموم میشه میرن و قتل رو میبینه چی میشه. اینقدر حساسه، انباری از حساسیت. وقتی که خواهرش هنادی رو کشتن همه سرپا وایسادن، اون بود که قش کرد و افتاد، اما ضعیف نبود، جنون دوتار نشد،
فکر انتقام تو ذهنش به وجود اومد. فکر انتقام تبدیل شد به من نمیتونم بکشم. هیچ چیزی ارزش این رو نداره جور یک آدم دیگر رو بگیری. و گفت جابر تو چطور تونستی دایی تو این کار رو بکنی؟ من تعجب میکنم. و عذر خواست از ته دلش. یک صحنه دراماتیکی بود، از هنادی عذر خواست که من نتونستم انتقامت رو بگیرم، ولی شکست رو قبول نکرد. حالا چیکار کنم؟ مغز هنوز فعاله. که میگی نیست، مغز فعاله. درسته که میگم اینو نگین که هر کسی پی اچ دی از دانشگاه سوربن داره یا کفتگی میپوشه و گوچی داره. این ایمیجات چیزی که این نمیتونیم بگیم اینتלקچوال، کمتر از سقراط نیست. یک ثانیه زندگیش بدون پرسش نگذشت. پرسش از هر چیزی. بعد که گفتش که رفت برای چی اصلا وارد این شد که عشق براش یه پروژه بشه. یک اینسترومنتی شد که اینجوری با عشق انتقام بگیره. چون عشق رو دید برای چی؟ قبلا توی کتاب که سمیرا کاراکترش بود و خدیجه باش بود گفت عشق شره، الحب الشر. بعد از اون عشق شد موضوع دانش براش. بعد عشق شد وسیله انتقام. بعد عشق شد وضعیت وجودیش. این روندار ما داریم توش به جای چشمون میاد و در یک فضای کوچیک و کوتاه خیلی اصلا میره، مثل دیالوگای افلاطونه، پر از اکشن میره. واقعا باعث آدم این فیلم رو مثلا هوشیاری رو بگم. شما متأسفانه این امتیاز رو نداشتید که عربیشو متوجه بشید. زیرنویسا من که این چقدر سریع میره اینا میخونن اینو، برای که شاعرانه میگه. مثلا خیلی چیز شاعرانه، مثلا بیانات دختر خیلی شاعرانه بود که تا ساعت 2 شد من در انتظار بودم تا ساعت 2. ببین چیز اینجوری میگفت و تو آمدی اگر میدونستی به چه هدف به این خانه آمدم. یا مثلا وقتی که صحنه آخرش که جذاب‌ترینش بود که دم رودخونه هم دیگر رو بوسیدن، اومد تو گفتش که سیویلایزد شد مهندس. در زد، دری که باز بود، دری که با لگد باز میکرد، در زد. بعد یک کلمه 2 بار در طول فیلم تکرار شد. سیدا خانم، کلمه بسیار پرستیژیوس برای لیدی هستش. در کنار رود که نشسته بودن اون مرد بدونه که چیزا رو گفتش که لیدی، نمیدونست که این خدمتکاره، لیدی شد. در این کاراکتر، این مدرنیزاسیونی که مثبت نگاه میکنه خیلی پارالل بود با چیز Great Expectation، آرزوهای بزرگ چارلز دیکنز. در اونجا هم یک مرد فقیر هستش که ایدئالش اینه که جنتلمن بشه. پیت میخواد جنتلمن بشه. در اینجا ما دیدیم آمنه لیدی شد دیدیم. بعد جالبیش اینه که وقتی که اونجا رسیدن نگاه کرد دغدغه داشت. اینکه مثلا این خیلی چیز نکنیم، آبکیش نکنیم که وقتی افتاد واقعا مهندس از یک انسانی که زنا برایش یه تیکه گوشت بودن به این شد انسان. یک ذره خراشم بهش نیاد، مراقب باشم. دغدغه و دلهوره چیز سعادت و خوبی شدن بغلش واقعا گرفت. انقدر با عشق بود در میان هر دوتا مغناطیس به وجود اومد. یک بوسه واقعی خیلی قشنگ هم اجراش کردن شد و یه دفعه آمنه یاد هنادی افتاد. من دارم اون کسی که تو رو به قتل رسوند دارم میبوسم و رفت. اون یادش اومد قرارش، پیمانش. چون پیمان برای قرار، پیمان برای آمنه بسیار مهم بود. اینا بهم یادم بنز بگی دوباره بگو یه چیزی دیگه هم در مورد پیمان قول دادن هستش. رفتن تو که رفتن پشت در گفتش که من عاشقتم. بعد گفت من ازت متنفرم. Juxtaposition، یک دری که سمبل رازه، یعنی یک رازی هستش که فرق بین نفرت و عشقه. بعد گفت من تمام عمرم ازت متنفر بودم. من اومدم توی این خونه که تو رو ذلیل ببینم، تو رو آزار. و گفت چرا اینو میدونی؟ چرا این ظلم رو به من میکنی؟ عشق من رو. گفت من ظلم میکنم، تو به همه ما ظلم. یعنی میخواد بگه درسته شاید منظورش به من و مادرم و خواهرم، میگه امثال تو آدمای ابسترکت، همه ما زنا رو ابسترکت میدیدن، به همه ماها تیپ تو ظلم کردن. ساشا از ویزدم بود. خانم نازن قول قرار رو نگفت. مشتاق میذاریم دور بعدی. چند تا آره که خیلی قشنگ توضیح دادی، خیلی ممنون. خیلی جالب‌تر از فیلمم بود. خیلی استفاده کردم. ولی در مورد چند تا از اسما مثل جبار و اینا که در واقع سمبل نشانه است، خواستم بگم یه چند تا اسم دیگه که من نمیدونم مثل آمنه یا زنوبه، اینا هم سمبل چیزیه. بله. نه اسمای ما قبل اسلام هم. تمام اون کاراکتر.
و یه حالا یه چه جالب که فرصتی به من میدم یه اسم دادم. معلمه که کاریکاتور بود اسمش بشارت بود. بشارت یعنی نوید و خبر آینده. خاطر که trouble is coming. trouble is coming. یعنی اگه قرار باشه که اینجوری مردم از اون جهان سنتی بریدن که چیزی حالا این قرار ادویکیشن مرکز ذاتشون اینجوری تعریف بشه که با سوار این خلق که منتظر انقلابات خونین و ایدئولوژی‌های هایدرود عجیب‌هایی باشه که این داره میگه به فرانسه به من میگه قرمه سبزی خوشمزه است. این درکشه. تازه چیزی دیدم در مورد قودقا. آمنه یادتون میادش که صحنه خیلی اگزیستانسیال خیلی کلایمکسی داشت که آمنه به این نتیجه که من نمیتونم چرا میگفت نمیتونم چون زهر ریخت توی شرابه چرا این صحنه بک‌گراند قشنگی بهش داد بهش گفتش که منو ببوس ولی چون آمنه نقشه داشت که اینه امشب دیگه میتونم بکشم گفتش که یه گیلاس دیگه بزن بعد از اون میبوسنه من گفت باش و این رفت که گیلاس رو بیاره بده بعد زدش گفت برای این ببین اینوسنس به مهندس داد مهندس شروع شد گفت برای این زدی که میخوای به قولت رو چیز کنی گفتی که بعد از یعنی که سناریو رو طوری انفول بکنی بعد سر چیز قبر خواهرشم که بود قول داد که من انتقام تو رو میگیرم بعد بر سر چیزهای دیگه که به خواهرش گفت خواهرش بهش میگفتش خواهرش پرسید تو هنوز عاشقشی چرا عاشقشی گفتش که میبخشمش سر قولش مونده بود که به خواهرش گفتش که این قول داشت که این طرف خواهرشه نه اون وقتی بهش گفت حالا قبل از رفتنت منو ببخش گفت مواظب خودت باش خیلی مثل یک کوه مثل یک عقاب وایساده بود چقدر عاشقش بود بازم قولی که به خواهرش داده بود یادش نرفت این مونده و سر همین هم می‌خواست بره گفتش که همیشه بین ما هنادی خواهد بود بعد پیشنهاد مهندس نمیگه خب این که راحت‌ترش میگم با هم میگم نه نمیشه یعنی قاطع بود حالا 3 نفر داریم که من میذارم تو قسمت بعدی چون بار دوم شد من فقط خودم یه سوالی که از کارم داشتم من از انگلیسی می‌پرسم خاطر می‌خوام بعدا این چیز بکنم so you were saying that حنان فتانه she was kind of narrating the story in a kind of first person am I right so she was narrating by herself doesn't it kind of question that her like self awakening was kind of pre-assumed because she was telling a story as a first person whereas if the story was narrated from a different perspective we would have seen the kind of evolution in her character in a more authentic way whereas if you assume that you are a first person so we kind of assume that you know what's going to happen so isn't it kind of like a problematic in the narration no it's not because Taha Hussein the author has modern education this is totally Hegelian phenomenon it's in the evening why did it start 2 o'clock in the morning why are we starting from the middle of the story she has already acquired self-consciousness and knowledge of the existence outside the project ahead everything so she is already conscious of what's going on she starts with a knowing, with being a knowing subject. Because if you remember, the first scene was in the middle, also was repeated, which is great that you mentioned that. The scenes were different. When in the beginning of the movie, when we see it starts, the guy pretends that the lantern is not lit. Come and lit this up, and then she said, "Why are you shaking? Are you cold?" He says, "No, but I wanted to." But said, "No, take my jacket. This is his trick. Take my jacket to my bedroom." And that's the only thing that I would like to do. But that's where he would be doing the business. But what happened in the beginning, in a very spooky way, the camera moves. This is the technique. A lot of people didn't mention anything about the technicality, which is also ahead of its time. It moves. The camera scares us. And then at the end he's there. But in the second narrative, he walked the whole thing. So you see, that was also a very cute little detail. Why is this? The camera is the consciousness of the movie. Camera is like that. The camera is really the subjectivity of every movie comes from a camera angle. So already, even in technical terms, it's implying it. The subjectivity of the text also is comes if you use the word I. She keeps saying I this. I came to this house for this project. If you knew for what reason have I come to this house, and many of the subject I was used a lot. So in that level, it actually does help the unfolding of the story in a subjective way that this is the story that she is telling us. We're in her hand.